دیدم تو واتساپ آنلاینی، دلم نیومد بهت زنگ نزنم. چرا حس میکنم از آیسان دست کشیدی؟ فقط بعد مرگ از آیسان دست میکشم. به این زودی هم قصد مردن ندارم. بیا بشین یه ذره با هم حرف بزنیم. شنیدم آدمای دل شکسته دیگه نمیتونن حرف بزنن. معلوم نیست این فرصت کی برات پیش بیاد. की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. الو رفیق، چطوری؟ دیدم تو واتساپ آنلاینی، دلم نیومد بهت زنگ نزنم. ای بابا، راستش من هیجان زده که میشم قاطی میکنم. خب وقتی داره تیکه آبی نشون میده یعنی دیدی دیگه، نه؟ درسته؟ چرا ساکتی؟ چرا تبریک نمیگی به من یا آیسان؟ فکرشم نکن که بیای اینجا آبروریزی کنی یا عروسی رو به هم بریزی. از امروز تا پاتختی همه چی رو ردیف کردم. مطمئن باش اگه عمودی بیای اینجا افقی برمیگردی. خودم ضمانت میکنم. چی شد؟ به این زودی باختی؟ یه چیزی بگو دیگه. جالب شد. چرا حس میکنم از آیسان دست کشیدی؟ فقط بعد مرگ از آیسان دست میکشم. به این زودی هم قصد مردن ندارم. میدونی چیه؟ من و پدرت سر به دنیا اومدن حامد اونقدر خوشحال نشدیم که سر به دنیا اومدن تو خوشحال شدیم. فکر میکردیم یه عروسی خیلی حسابی برات بگیریم، خیلی بریز و بپاش کنیم، ولی با کاری که تو با همون کردی خودت فهمیدی که من و پدرت چقدر تو این ماجراها اذیت شدیم. نمیدونی با این کارات من و پدرت چقدر اذیت شدیم و داغون شدیم. فکرشم نمی کنی. فکر میکنم نباید هیچ وقت از به دنیا اومدنت خوشحال می شدیم و دل می بستیم. الانم همش دلشوره داریم که اگه اون پسر بیاد و آبرومونو ببره چی کار کنیم و چطوری آبرومونو حفظ کنیم؟
امروز فهمیدم که دخترها چه آزمایش سختی هستن. مامان آبرومونو نگهدار آیسان. کجا داری میری عروس خانم؟ بیا بشین یه ذره با هم حرف بزنیم. شنیدم آدمای دل شکسته دیگه نمیتونن حرف بزنن. معلوم نیست این فرصت کی برات پیش بیاد. دارم میرم چای درست کنم. تازه عروس میخواد بره چای درست کنه؟ به من میگفتی خودم درست میکردم. تو هم با خیال راحت به سر و وضعت میرسیدی. یه چیزی بهت بگم؟ همش حلو بلا داشتم که الان دوست پسرت میاد و یه خرابکاری تو مراسم میکنه، ولی دوست پسرت خوب عقب کشیده ها. یه چیز یواشکی دیگه هم بگم؟ به دوست پسرت بگو برادرم فکر همه چیو کرده. اگه دوست پسرت بخواد بیاد و مراسمو به هم بزنه و آبروی داداشتو ببره، بیچاره با جونش بازی میکنه. خب من وظیفم بود که بهت بگم، میدونی که الباقیش دیگه به من ربطی نداره. دیگه خودت میدونی و دوست پسرت. خیلی خوشگل شدی. روزی که تو مال من بشی از همیشه خوشگل‌تر میشی. معلومه باید قیافه داشته باشی. قیافه برای غالب شدن خیلی مهمه. ببخشید آیسان بقار شمایین؟ بله. آقایی به اسم حامد اومدن دنبالتون. حامد اومده؟ هنوز آرایش من شروع هم نشده. چقدر دیگه طول میکشه؟ 1 ساعت طول میکشه. 1 ساعت؟ حامد اومده دنبالت. تو برو. به خاطر تو حامد منو فرستاد اینجا که حواسم بهت باشه، وگرنه من پامو تو همچین سالونی اصلا نمیذاشتم با این کارمنداش. تو برو، زودتر برو عکاسیاتو بکن. به حامدم بگو 1 ساعت دیگه بیاد دنبالم. باشه. تو هم عجله کن لطفاً.
باشه. صبا. بله. با حامد حرف زدی؟ مراسم شروع شده. حامد کجاست؟ راستشو بخوای گل کم اومده بود، برای همین فرستادمش. سر راهشم قراره بره سالن دنبال آیسان و لیلا. الان دیگه باید برسن. آها باشه خوبه. من برم یه سر به مهمونای این طرف بزنم تا هم ببین اونور چه خبره. باشه. بابا خب چی؟ خب چی؟ حامد درست حرف بزن بگو چی شده؟ چی شده؟ بهم بگو. نکنه اتفاقی افتاده. بابا آیسان از اینجا رفته. رفته؟ کجا رفته؟ معلوم است داری چی میگی؟ مدیر سالن میگه که من 1 ساعت پیش اومدم اینجا و آیسانو با خودم بردم، در صورتی که من همین الان رسیدم اینجا. حامد تو من حامد من همه ی مهمون الان اینجان. حامد یه کاری کن حامد. شما آروم باش، نگران نباش، درستش میکنم. الان دارم میبینم اینجا. چطور شدم؟ عالی شدی. خب آیسان کی کارش تموم میشه؟ چی؟ میخوام ببینم خیلی کارش طول میکشه. این حرفا چیه میزنی حامد؟ 1 ساعت پیش خودت اومدی دنبالش. حالت خوبه؟ من الان اومدم دنبال شماها. حامد تو همین 1 ساعت پیش اومدی دنبالشو. خب من لیلا تو رو برای این فرستادم که حواست بهش باشه. با کی رفته؟ کجا رفته؟ من چه میدونم حامد، من داشتم آرایش میکردم، اون آماده بود. یکی از کارکنان اومد گفتش که ماشین چی فرستادیش؟ چطور نیومدی ببینی با کی داره میره؟ کجا داره میره؟ ببخشید حامد، من چه میدونستم؟ وای خدایا. خواهر من اومده بود اینجا، الان که اینجا نیست. من جواب میخوام. اون کجاست؟ کجا رفته؟ آقا اون عروس با اجازه این خانم رفت. چی میخواین بگین؟ معلومه که کار منو وقتی اینقدر طول بدین منم نمیتونم برم بیرون. عروسو گفتم بره عکاسیشو انجام بده، بعد شما اومدین گفتین اومدن دنبالش. به من چه؟ خانم لطفاً شلوغش نکنید. اعتبار سالنمون خراب میشه. ما بازی شده و شما نگران اعتبارتی؟ آقا چرا حرف ما رو نمیفهمید؟ مگه ما الکی کسی رو میفرستیم بره؟ بهمون زنگ زدن که آیسان خانم حاضر شدن برن بیرون. برای همین منم به کارمندام گفتم آیسان خانمو بفرستن پایین. این خانمم خودش دید. این دیگه دیوونگیه. چطور میتونین مشتریتون رو به هر کسی بفرستین بره؟ آقا ماشینی که آیسان خانم باش رفته رو نگهبان دیده. میتونید از نگهبان بپرسید. منو احمق فرض کردین اره؟ اینجا آدم میدزدین؟ اگه خواهرمو نتونم پیدا کنم میبینین چه بلایی سرتون میارم. آقا این حرفا دیگه چیه؟ ما این سالانو 20 ساله که داریم. مردم بهمون اعتماد دارن. از این ماجرا ما تا حالا نداشتیم. اول از همه شماره‌شو میخوام. شماره اونی که بهش زنگ زده. آقا اینجا هر تماسی گرفته میشه همش ضبط میشه. به جان بده من. گوشیش خاموشه. اگه نگهبان چیزی ندیده باشه پدر تک تکتون رو در میارم. زنگ بزن نگهبان. شماره باباست. الو بابا بگو میشنوم. حامد پسرم کجایی تو؟ خیلی وقت دارم بهت زنگ میزنم. قرار بود لیلا و آیسون از آرایشگاه بیاری. داری میای؟ بابا خب بگو.
بابا خب چی؟ خب چی؟ حامد درست حرف بزن بگو چی شده؟ چی شده؟ بهم بگو. نکنه اتفاقی افتاده. بابا آیسان از اینجا رفته. رفته؟ کجا رفته؟ معلوم است داری چی میگی؟ مدیر سالن میگه که من 1 ساعت پیش اومدم اینجا و آیسانو با خودم بردم، در صورتی که من همین الان رسیدم اینجا. حامد تو من حامد من همه ی مهمون الان اینجان. حامد یه کاری کن حامد. شما آروم باش، نگران نباش، درستش میکنم. الان دارم میبینم اینجا. دوباره بهتون زنگ میزنم، لطفاً حواستون به مامان باشه. بفرمایید، اینم نگهبان. بگو چی دیدی؟ آقا یه ماشین اومده و اونم نشست توش رفت. کنترل، اتاق کنترل. بفرمایید از این طرف. بریم دیگه. چی کار کنیم؟ حامد این که با پای خودش رفت. فکر کنم خودش به شروین گفته که چی کار کنیم؟ و من که باز یک بار دیگه بهت اعتماد کردم، تو هم یک بار دیگه از اعتمادم سوء استفاده کردی. کار خوبی نکردی دختر، کار خوبی نکردی.
حامد، آیسان پیدا شد. کسی پیدا میشه که گم شده باشه. چی داری میگی حامد؟ راست میگه مامان. آیسان خودش فرار کرد. تو اشتباه میکنی. اون همچین کاری نمیکنه. چرا؟ همینه مامان. شما رو به مادریت قسم میدم، فقط دعا کن اونطوری که فکر میکنم نباشه. وقتی که یکی از خونه تو میخواد بقیه هم خوناتو نابود کنه دیگه کاری نمیشه کرد. کاری از دستمون بر نمیاد بابا. همه چی رو چک کردم. مدیر اونجا کامل به هم گفت شروین چطوری اومده دنبال آیسون رو با هم رفتن. تمام دوربینا رو چک کردم، دقیقا همین بود. دنبال آیسان گشتن دیگه برامون هیچ فایده ای نداره. دیدی نمیشه بهش اعتماد کرد. من از همین میترسیدم، برای همین لیلا رو باش فرستادم. اون دوتا خیلی تیز و فرس فرار کردن. دیگه گریه کردم فایده ای نداره مامان. به این فکر کنین جواب این همه آدمو چی باید بدیم. بهتون گفته بودم که 4 نفر رو جمع کنین و عقدش رو بخونین و بفرستینش بره، ولی نه. تو این خونه کی به حرف من گوش میده؟ خدا رو شکر کن بابا که آیسان با دوست پسرش فرار کرده رفت. من برای چی وایستادی؟ یه کاری بکن، به کلانتری خبر بده. یه کاری بکن. مامان دخترتون رو گول نزدن که بتونیم بریم ازشون شکایت کنیم. اگه بر علیهمون شهادت بده که به زور تو خونه زندانش کرده بودیم، اون وقت چی کار کنیم؟ حامدو که میندازنش زندان، حداقل به پسرتون رحم کنید. لیلا راست میگه. برم به پلیسا چی بگم؟ که خواهرم تو روز عروسیش با دوست پسرش فرار کرده؟ چی؟ سبا این راست میگه؟ آقا قباد اینجا چه خبره؟ آیسان فرار کرده. حقیقت همینه. من اومدم عروسم رو ببرم. به مهمونا چه جوابی بدم آخه؟ همه چی بگو، چی بهشون بگم عروسم کجاست؟ من خیلی شرمندتم. من میدونم اونا کجا رفتم. میتونین با هم بیاین.
سلام علیکم. سلام. اومدم دنبال عروس خانم آیسان قباد. بگین حامد اومده. بله آقا. داره میاد؟ بله آقا صداشون کردم. ای بابا اعتبارم تموم شده اینجا. کارت موبایل یه زحمت میکشی؟ یه کارت موبایل بگیری برام. ببینید آقا من الان سر کارم نمیتونم جایی بابا عروس بیاد من اینجا نباشم چه فکری میکنم؟ آخه زود برو بیا یه کاری کن اصلا اینم پیشت باشه. 3 سوته برگرد. خدا رو شکر به هوش اومدی. من آوردمت اینجا. امشب عروسیمه با تو خیلی دیر شده. عروسی دیگه تموم شده. چهار ساعته که اینجا پیشمی. بله مامان. ای بابا پسرم شروین هنوز نیومده خونه. بهشم زنگ میزنم جواب نمیده. تو ببین پیش دوستی کسی نرفته؟ کجاست تو الان؟ مامان شما که میدونی این روزا زمان اومدن و رفتنش اصلا مشخص نیست. اینجا کسی نیست. این درو باز کن. برو پیکارت. درو باز کن. درو بکش آقا. اینجا سر نمیشه. نه تو اینجا نگه دار. من میرم به آقا زنگ. به هر کی میخواد زنگ بزن ولی اول درو باز کن. همینجا وایسین. الان هم انگی بخوره تو سرتون. این درو باز کن. انقدر سر صدا نکنید. جواب بده. چی شده؟ تو وایسا الان میام. چی شده؟ چند نفر پایین سر و صدا کردن. شما نگران نباش من الان میام. نه برو منم باهات بیام. برو. باشه بریم. شروین صدا تو بالا نبر. شروین صدا تو بالا نبر. بذار برم داخل وگرنه این در خورد میکنم. در باز کنی. ببینم بهت میگم این در باز کن. اینجا برین اینجا وای نست. دست خودته. این در باز کن. میگم برو از اینجا. درو باز کن. برو بابا برو باز نمیکنم. میگم این در باز کن. مگه میشه کسی نباشه؟ میگم هیچ کسی زبون نمیفهمی. میگم در باز کن. برو از اینجا دستتو بنداز. اینجا چه خبره؟ جمشید برو اون طرف. چی شده؟ این سر و صداها برای چیه؟ از اینجا برید وگرنه همین الان زنگ میزنم به پلیس تا بیاد. پسر تو آبروی ما رو برده. کجا رفته؟ بگو بیاد بیرون ببینم. یعنی چی؟ شما چی فکر میکنین؟ فکر کردین همینجوری الکی از عروسی پا شدیم و اومدیم شلوغش میکنیم؟ حرفتون رو درست بزنید ببینم. به زبون خوش دارم میگم. بگو شروین بیاد بیرون. امروز عروسی خواهرم بوده و اومده فراریش داده و مطمئنم هر دوتاشون اینجان. میفهمید چی میگم؟ چی؟ عقلت سر جاشه؟ معلوم است داری چی میگی؟ همونیو داره میگه که شنیدین. صداش کنین بگید شروین بیاد بیرون. الان تو خونه نیست. برای چی دروغ میگین؟ بهتر حرف دهنتو بفهمی. اگه تا الان شماها خواهرتون رو درست تربیت کرده بودین الان نصف شبی مجبور نبودی جلوی اینا پاشی بیای اینجا.
خواهرت یه بار دیگه هم اومده بود اینجا تو خونه من، دست شروینو هم گرفته بود. منم بهش لیچار گفتم و از خونم بیرونش کردم. بعد چطوری الان دوباره بذارم بیاد اینجا؟ نمیفهمم اون دختره چی کار است که از عروسیش فرار کرده و اومده اینجا. با خودتون چی فکر کردین؟ من تو خونم بهش پناه میدم؟ شروین آیسان منو دزدیده. خودش بهم گفته بود نمیذاره عروسی من و آیسان سر بگیره. بگید بیاد بیرون. آخه آیسان نینی کوچولوئه که شروین دزدیدتش و بردتش. حتما خودش کوکش کرده، چون که من قشنگ بهشون گفته بودم که همچین دختری رو هیچ وقت عروس خودم نمی کنم. دختری که خونه آدمای با آبرو تو رگاش نباشه. معلوم نیست اون دختر شروین رو چه جادویی کرده که دیگه نمیتونه خوب و از بد تشخیص بده. تو خواهرت و تو هم زنی که هنوز زنت نشده رو نتونستین جمع کنین و اومدین دم خونه من آبروریزی کنین. مامان آروم باش، من خودم حالیشون میکنم. نمیخواد باهاشون حرف بزنی. بذار همینجا وایستن، خودشون خسته میشن و میرن. ببین چی میگم. نه شروین اینجاست نه خواهرت اومده بود اینجا، فهمیدی؟ قبل از اینکه زنگ بزنم پلیس لطفاً از اینجا گم شین. وقتم کم خودم میرم، ولی اونی که دست گذاشته رو آبرومو زنده نمیذارمه. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.